عرضم به حضورتون که حالا بماند نور بخشیه و نمیدونم گروه قادریه ببینید روایات را. فرمودن هر کس ذکری بشود از صوفیه در حضور او و لعنت نکند اونها را از ما نیست. اینو بدانید، چون تظاهر میکنن به محبت امیرالمومنین ما گول میخوریم. ما از شیعیان امیرالمومنین و محبین اون حضرتیم. هر جا اسم امیرالمومنین بیاد خیال میکنیم درسته. درست نیست. هر کجا اسم آوردن معلوم نیست حقیقتش هم باقی باشد. پشت پرده هاش هم باید دانست که مسئله چیست. یا آدمایی رو به عنوان قطب و شیخ معرفی میکنن. ما متاسفانه جاهلانه تو مجالسشون شرکت میکنیم و باشون رفت آمد میکنیم و برنامه های دیگر. فرمودن هر کس با اینا درگیر بشود ثوابش ثواب جنگیدن در کنار رسول خدا در بدر و احد است. ببینید روایات رو، واقعا عجیب و غریبه ولی بی توجهی متاسفانه. چیزی از مردم ما متاسفانه اطلاعات کافی در این زمینه ها ندارن. میرن تو خانقاه ها شرکت میکنن، تو مجالس اینا حضور پیدا میکنن. بدانید ائمه ما نهیشون از اینها بیش از نهی از کفار و مشرکینه که با اینا رفت آمد نکنید، بهشون سلام نکنید، پاسخ سلامشون رو ندید، آب دستشون ندید. ببینید روایات اینه که در جامعه دارن تبلیغ میکنن به گروه های مختلف. عرضم به حضورتون که حالا بماند نور بخشیه و نمیدونم گروه قادریه و فرقه ها و گروه های مختلفی که اینا دارند و برنامه هایی که دارند و در جامعه مردم هم عرض کردیم متاسفانه جاهلانه گاهی به اینا تمایل پیدا میکنن. وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى